إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. حال او چگونه است؟ بهبودیا؟ خوب است. به هوش آمده. می توان او را ملاقات کرد؟ فعلا نه. او شما را نمیپذیرد. یعنی نمیخواهد مرا ببیند؟ او میگوید فعلا از دیدار با شما معذور است. او میخواهد چند روزی را با خدای خویش خلوت کند. میخواهد تنها باشد. شما منظور او را میفهمید؟ من که سر در نمیآورم. نه به آن همه اشتیاق برای دیدار شما، نه به این خودداری. فکر میکنم این حالت زلیخا را درک کنم. با او کاری نداشته باشی. گمان میکنم او به این خلوت با خدا نیاز دارد. موضوع چیست؟ برای من هم بگویید. خوشا به حال زلیخا. این سعادت را به هر کس نمیدهم. او سالها کوی به کوی گشته، در به در جستجو کرده تا خانه یوسف را یافته است. خسته و درمانده به امید دیدار یوسف دق الباب کرده، اما آنکه به رویش در گشوده
زیباتر از یوسف بوده و مهربانتر از او را پذیرفته. انصاف باید داد. یوسف کجا و زیبای مطلق خالق یکتا کجا؟ من حق ندارم به سعادت و عنایتی که در حق زلیخا شده حسادت کنم. حسادت در شأن آسانات نیست. به زلیخا باید غبطه خورد. او با معشوق دیگری خلوت کرده و گمان میکنم این خلوت نشینی و این شور و جذبه 40 روز به درازادی انجامد. 40 روز؟ آری، او پیش از این مدت این خلوت را ترک نخواهد کرد. سالهای سال او انتظار شما را کشیده است و اینک نوبت شماست که مدتی منتظر او بمانید. امروز هم نیامدند. چرا گریه میکنید مادر؟ مگر همسفرانشان نگفتن میآیند، جای نگرانی نیست؟ پس کو؟ چرا نیامدم؟ میآیند. شما نباید می آمدید. باید منتظر می ماندید تا فرزندان یعقوب هم بیایند. اگر ما خود را زودتر به کنعان نرسانده بودیم که همه شما از گرسنگی مرده بودیم. هر ثانی ما نمیدانستیم تا کی باید منتظر آنها بمانیم. آنها را بردن و ما اصلا دیگر آنها را ندیدیم. در کنار کلبه چند زن منتظر ما هستن. اگر اشتباه نکنم پدر را نیز میبینم. آن خاک چیست دینه؟ خودشان هستند. آری، آن خاک برخواسته از حرکت چارپایان است. آمدن پدر بزرگ، کاروانیان آمدن.
برویم یاریشان کنیم. آمدن، فرزندانمان آمدن. سلام پدر. سلام. چرا دیر کردید؟ کنعانیان 3 روز است که آمدن. بگذار برسیم ماجراش طولانی کنیم. بروید. خدایا شکر. میبینی؟ با آنکه از آمدن آنها خوشحال است اما نمیخواهد با آنها روبرو شود. خب معلوم است نمیخواهد آنها را ببخشد. بنیامین، مردم آمدند. من به نزد پدر میروم. خوش آمدید پسران. خوش آمدید عزیزانم. نگران شده بودم. خوش آمدید برادران. قصور از ما نبود مادر. ما میخواستیم به محض رسیدن به مصر و تهیه گندم باز کردیم، اما عزیز مصر مانع شد. در حقیقت ما را میهمان کرد. عزیز مصر هوس کرده بود که از برادران کنعانی پذیرایی کنه. اگر اعتراض نمی کردیم و از نگرانی ها و چشم انتظاری های شما نمی گفتیم به این زودی رهایمان نمی کرد. پس پدر کجاست؟ از روزی که شما رفته اید نگران مدام این راه را می نگریست، مخصوصا از لحظه که کنعانیان بدون شما بازگشتند. بسیار آشفته شد. تا به حال اینجا بود. خیالش که از جانب شما آسوده شد به درون کلبه رفت. از دور دیدیم که رفت. یعنی هنوز هم نمیخواهد ما رو ببیند؟ حق دارد. خاطر یوسف فراموش شدنی نیست. نمیخواهد ببیند. اجباری که نمیشود. احاد، شاول، حیوانها را ببرید. شما بروید با آنها را پیاده کنید. بروید. مردم کنعان را در شادی خودتان سهیم بدانید. خوشحالیم که فرزندانتان برگشتند. سپاسگزارم یاکی. خدا شما را حفظ کند. به مردم بگویید به کنعان بروند. به کنعان باز میگردیم. اگر او هم نخواهد شماها موظفید به دیدار او بروید و احوال او را جویا شوید. راستش پدر اجازه می دهید؟ درود خداوند بر نبی خدا. سلام بر نبی الله. سلام بر پیامبر خدا.
درود بر نبی خدا. درود بر نبی خدا. درود بر نبی خدا. درود بر نبی خدا. سلام پدر. درود خدا بر شما پدر. سلام پدر. درود خداوند بر شما. خوشحالم که برگشتید. ما همه خوشحالیم که بار دیگر شما را ملاقات می‌کنیم. امیدواریم که حال نبی خدا خوب باشد. نگران شدیم. چرا دیر کردید؟ عزیز مصر ما را نگه داشت. در حقیقت ما را میهمان کرد. بسیار هم اکرام نمود. این گندمی است که عزیز مصر به ما داده است. بسیار خوب و مرغوب است. چه بوی خوشی. چقدر نشاط‌آور. بوی حیات میدهد. این گندم بوی آشنا میدهد. زندگی را به مردم کنعان بازگردانده. عزیز مصر همه مسافران را مورد عنایت و اطعام قرار داد یا فقط با شما این گونه بود؟ چون دیگر کنعانیان را ظاهراً مورد توجه قرار نداده. نه، فقط با ما این گونه بود. 3 روز تمام در قصر خود از ما بهترین پذیرایی را به عمل آورد. از خود نپرسیدید برخورد دوگانه عزیز مصر با مردم یک شهر چه دلیلی دارد؟ میگفتن توجه عزیز مصر به خاطر یکتاپرستی ماست. نه، این نمیتواند باشد. همه دیگر همسفران کنعانی شما یکتاپرست بودند. نه، دلیل دیگری باید داشته باشد. او حتی پیشکار مخصوص خود را مأمور پذیرایی از ما کرده بود. مصر سرزمین کهنسال و عزیز مصر مرد بزرگ و قدرتمندی است. او را با شبانان بی بضاعت کنعان چه کار؟ این لطف و عنایت او یا از سر درایت بوده است یا آشنایی. آیا او را شناختید یا او ابراز آشنایی نکرد؟ نه، او اظهار آشنایی نکرد. البته من و روبین گمان می‌کردیم که او را می‌شناسیم یا شاید او را جایی دیده ایم. خیلی فکر کردیم اما نتوانستیم او را به جا بیاوریم. در قبال این اکرام و احترام از شماها چیزی نخواست؟ توقعی؟ سوالی؟ تقاضایی؟ نه اصلا او بی‌نیازتر از آن بود که از ما چیزی بخواهد. با اینکه عزیز مصر مرد مهربان و بخشنده‌ای بود، اما گندم زیادی نصیب ما نشد. اگر شما و بنیامین هم بودید دوست همه گندم بیشتر می‌گرفتیم. مهم نیست. اگر بتوانید هر دفعه همینقدر گندم بیاورید قحطی را سپری خواهیم کرد. تا سال دیگر هم ببینیم مشروعیت خداوند بر چه قرار میگیرد. ولی نوبت بعدی وجود ندارد پدر، مگر اینکه بنیامین را هم در سفر بعد همراه خود ببریم. یعنی اگر بنیامین نیاید شما برای آوردن گندم نمی روید؟ نه پدر، منظور شمون این نبود. عزیز مصر گفت اگر در سفر بعد برادر کوچکتر را به همراه خود نیاورید به شما گندم نخواهم داد.
او از کجا میدانست شما برادر دیگری هم دارید؟ آن هم کوچکتر از همه شما. از سخنان ما فهمید. به او گفتیم پدری پیر و برادری کوچکتر از خود داریم. سهمی هم برای آنها بدهید. او به ما مشکوک شده بود پدر و گمان میکرد که میخواهیم از محبت‌های سوء استفاده کنی. آری پدر. او گمان کرد برای به دست آوردن گندم بیشتر دعوی داشتن پدر و برادر میکنیم. هرچه اجزلابه کردیم، سوگند خوردیم، باور نکرد. گفت اگر راست میگویی در نوبت بعد برادر کوچکتان را بیاورید تا باور. گفت اگر برادرتان را به همراه نیاوردید به مصر هم نیایید وگرنه مجازات میشوید. محال است بنیامین را با شما همراه کنم. این را از فکر خود بیرون کنید. آرام باشید پدر. چیست؟ این سکه ها درون بار گندم چه میکنن؟ چقدر هم زیاده است. شما کارتان را بکنید. من همکنون باز میگردم. اینها رو از کجا آوردی؟ درون یکی از بارهای گندم بود. درست به اندازه همون سکه هایی است که به مأمورین برای خرید گندم دادیم. سکه های خود ماست. کیسه را نمیشناسی؟ آری کیسه خودمان است. ظاهراً عزیز مصر گندم رایگان به ما داده. از کجا که اشتباهی نشده باشد؟ تردیدی نیست که عمدی در کار بوده. از کجا معلوم که مقصود امتحان ما نیست؟ شاید عزیز مصر میخواهد بداند که ما این امانت را تصاحب میکنیم یا اینکه باز میگردانیم. نکند در معامله غش کرده بهای گندم را نپرداخته باشید. شما به ما حرامخواری نیاموخته اید پدر. به شما اطمینان میدهیم که این چنین نیست. ما از سکه ها بیخبریم. با این وصف عزیز مصر خواسته شما را تشویق کند که دوباره به مصر بازگردید. اما چرا؟ آری چرا؟ چرا عزیز مصر مشتاق بازگشت آنهاست؟ چه عرض کنیم؟ نمیدانیم. و شاید این اقدام نه تنها نشانه اشتیاق نیست، بلکه نشانه بی‌رغبتی و عدم اشتیاق عزیز مصر است. آن را که بپذیرند بضاعتش را نیز قبول کنند و آن را که نپذیرند بضاعتش را بازپس دهند. خداوند تبارک و تعالی بنده ای را که دوست بدارد اعمالش را ضبط و در نامه عمل ثبت می کند و آن را که دوست ندارد طاعات و عباداتش را یک جا رد می کند. مبادا عزیز مصر با نهادن سکه درون گندم ها شما را از درگاه خویش رانده باشد. نمیتواند این گونه باشد. عزیز مصر مشتاق دیدن ما بود. اگر اصرار ما نبود به این زودی رهای ما نمیکرد. بله پدر. همینطور. اگر نپذیرفتن سکه ها نپذیرفتن ما بود، پس این همه محبت و پذیرایی برای چه بود؟ با این وصف شک نکنید که عزیز مصر نقشه‌ای در سر دارد. آن پذیرایی
آن همه اکرام، بازگرداندن بهای گندم و از همه مهمتر اصرار در دیدار بنیامین، همه اینها نشانه طرح و ترفندی است که عزیز مصر در سر میپروراند. امیدوارم سوء نیتی در کار نباشه. ولی فکر نمی کنید این سکه ها نشانه حسن نیت عزیز مصر است؟ اصرار در دیدار بنیامین چه؟ اگر در مورد بنیامین به ما اعتماد نکنید حق دارید، اما در حسن نیت عزیز مصر تردیدی نیست. نه، با این همه بنیامین را با شما به مصر نخواهم فرستاد. چرا بنیامین را با آنها نمیفرستی؟ برای اینکه اینان از گناه نسبت به یوسف تا کنون اظهار ندامت نکردند. کسی که اظهار ندامت نکند از کجا معلوم خطای گذشته را دوباره تکرار نکند؟ اگر گندم ها تمام شد چی؟ آن وقت چه خواهیم کرد پدر؟ او که هنوز نتوانست خاطره یوسف را فراموش کند، چگونه میتواند در سفر بعد بنیامین را به دست ما بسپارد؟ مجبور است، وگرنه عزیز مصر به ما گندمی نخواهد داد. یعنی پدر مجبور است یک بار دیگر جگرگوشش را به دست گرگ‌ها بسپارد؟ ما که گرگ نیستیم. یک بار اشتباهی شد و تمام شد. اکنون در مورد بنیامین نیت بدی نداری. از کجای من معلوم؟ از توبه کردنهایمان؟ از اظهار پشیمانی‌هایمان؟ یا از حقیقت گفتنها و پوزش خواستنهایمان؟ پیرمرد چقدر التماس کرد که حقیقت را بگوییم و از گناه خود توبه کنیم، ولی ما چه کردیم؟ نزدیک به 40 سال است پدر را چون سپند بر آتش فراق یوسف میبینیم و دم بر نمیآوریم. کافی بود یکی از ما حقیقت را به او میگفت و به این اندوه پایان میداد. درود در جناب یوزرسی. درود خداوند در تو باد. خسته که نیستی؟ نه عالی جناب. نگهبانی از خانه نبی خدا نهایت آرزوی هر کسی است. سپاسگزارم. خداوند تو را حفظ کنه. درود بر نبی خدا. میبینم که منتظر هستید. درود بر آسنات خوب و مهربان من. از بانو زلیخا چه خبر؟ همچنان مشغول عبادت است. کم سخن میگوید، کم میخوابد. میل چندانی هم به خوردن غذا ندارد. درود بر نبی خدا. درود خداوند بر شما. برای بانو زلیخاست؟ بله سرورم. میبرم شاید چند لقمه میل کنم.
بانو، چرا ابتدا متوجه آمدن جناب یوزارسیف نشدید؟ اصلا متوجه ایشان نشدم. پیش از این از دور هم بوی ایشان را استشمام می کردید. امروز لحظاتی را در کنارتان بودن، ولی شما متوجه ایشان نبودید. آن زمان معبود و معشوق من یوسف بود، اما اینک بهتر از او را برای پرستش یافتیم. چرا با یکدیگر سخن نگفتید؟ گفتیم، شما نشنیدید. موضوع چه بود؟ من نفهمیدم. چیزی نیست، فقط بگذارید او راحت باشد. او به تنهایی نیاز دارد. بگو ندیما اتاق را ترک کنند. حضور آنها خلوت زلیخا را بر هم میزنند. من گمان می‌کردم با هم سخن نگفتید. حالان که اسراری را در میان گذاشتید و ما توان شنیدن نداشتیم. تو خود محرم اسراری، خوب هم میشنوی. خود را دست کم نگیر. دست پرورده نبی خدا هستم. هر چه دارم از شماست. گندم فقط همین را داریم؟ 2-3 روز بیشتر کفاف خانواده را نمی‌دهد. اگر گندم نباشد باید از گوسفندان تغذیه کنیم. همین حالا هم شیر و ماست آنها ما را زنده نگه داشته. پدر بزرگم ابراهیم عمویم اسماعیل را برده بود که قربانی کند. خداوند دستور قربانی را داده بود. وقتی خداوند می‌بیند پدر بزرگم در ذبح اسماعیل تصمیم قطعی گرفته، قربانی او را میپذیرد و گوسفندی را به جای اسماعیل برای قربانی کردن میفرستد. از آن پس عمویم اسماعیل را ذبیح الله نامیدند. چون ابراهیم از اسماعیل گذشت، خداوند اسماعیل را به او بازگرداند. فرزندانم، مثل اینکه مادر بزرگتان با من کار دارد. شما می توانید بروید. بروید عزیزم.
سلام فرزندان. سلام عزیزانم. چه شده؟ با این حال باز به راه افتاده ای؟ به زودی باید شاهد مرگ و میر عزیزانمان باشیم. همین هایی که در مقابل چشمانمان به جست و خیز و شادی مشغولند، همچون مرغان سرکنده پر و بال خواهند زد. پر و بال خواهند زد. چه کنم؟ آیا من مقصرم؟ از گندم ها چیزی نمانده. اگر گندم تهیه نکنیم باید آماده مصیبت باشیم. سلام پدر. سلام بر نبی خدا. سلام پدر. درود خداوند. سلام بر نبی. درود خداوند بر نبی خدا. سلام مادر. سلام مادر. چرا کاری نمی کنید؟ منتظرید قحطی تک تک فرزندانتان را از شما بگیرد بعدا اقدام کنید؟ گندم تنها در مصر یافت می شود که آن هم به ما نمی دهند پدر. یعنی عزیز مصر بدون بنیامین ما گندم نخواهد داد. و من بین بنیامین و نوادگان و فرزندانم یکی را باید انتخاب کنم. بنیامین را خطری تهدید نمی کند پدر، مطمئن باشید. یوسف را هم خطری تهدید نمی کرد. به شما اطمینان می دهیم. اطمینان می دهیم از بنیامین حفاظت کنیم. همان گونه که از یوسف حفاظت کردید؟ اگر بنیامین با ما نیاید، نه تنها گندمی در کار نخواهد بود، بلکه رفتن به مصر خطر آفرین نیز هست. اگر قحطی نبود چه بهانه‌ای برای بردن بنیامین می آوردید؟ نه، من به شما اطمینان ندارم و او را با شما نمی فرستم، مگر اینکه هر شرطی که قرار دهید میپذیریم. مگر اینکه چه؟ مگر اینکه وثیقه الهی نزد من بسپارید و در پیشگاه خداوند متعال سوگند یاد کنید که او را به من بازگردانید. تعهد میکنیم پدر، قول میدهیم. قول میدهیم. قول میدهیم. و یاد دارید که نفرین من با معبد ایشتار و کاهنان آن چه کرد؟ نه، این گونه نه. بیایید بنشینید و در پیشگاه خداوند دستها را به سوی آسمان بلند کرده و سوگند بخورید. بیایید بنشینید. در پیشگاه خداوند متعال سوگند یاد میکنیم که از بنیامین محافظت کرده و او را به سلامت به نزد پدر بازگردانیم. تعهد میکنیم اگر شده جان خود را از دست دهیم اجازه ندهیم به بنیامین آسیبی برسد. همه در پیشگاه تو و در محضر پیامبر تو عهد میکنیم. همه در پیشگاه تو و در محضر پیامبر تو عهد میکنیم که تا پای جان به سوگندمان وفادار بمانیم. کتاب‌های جان به سوگندمان وفادار بمانیم. محروم از مغفرت پروردگار. محروم از مغفرت پروردگار. و مستوجب عذاب الهی باشیم. و مستوجب عذاب الهی باشیم. اگر به سوگندمان عمل نکنیم. اگر به سوگندمان عمل نکنیم. من این بار فرزندم را به خدا می سپارم، نه به شما، و بنیامین را از او می خواهم. پیشتر یوسف را به لاوی سپردم و آن شد که می دانید و من از آن بیخبرم. امیدوارم این بار گزندی به او نرسد، وگرنه شما پدرتان را زنده نخواهید یافت. حق با شماست پدر. هیچ کس به جماعتی که بد عهد و پیمان شکن هستند اعتماد نمی کند. حق با شماست. بروید و آماده سفر شد. بروید.
سکه هایی که از مصر آوردید جایشان امن است؟ امن است مادر، نگران نباشید. گم نکنید که عزیز مصر شما را دوست تصور خواهد. گفتم که جایشان امن است، نگران نباشید. نگران نباشید. نوبت قبل اصلا سر و وضعمان مناسب نبود. چه میدانستیم که قرار است مهمان عزیز مصر شوید؟ از کجا میدانید این بار هم شما را مهمان خواهد کرد؟ تا به مصر نرسیم معلوم نمیشه. این بار عزیز مصر از دیدن ما لذت خواهد برد. نه اینکه لباسهای فاخر و بسیار زیبایی پوشیدن. عزیز مصر میداند که قحطی است. اگر سکه‌ای داشته باشیم غذا و نان تهیه میکنیم، نه لباس. خدا نگهدار، مراقب خود باشید. خدا نگهدار. حرکت میکنیم. درود بر مادر خدا. درود بر تو. برایمان دعا نمی کنید پدر؟ خداوند پشت پناهتان باشد. نمیدانم چرا نگران شما هستم. باز هم نگران بنیامین هستید؟ نه، این بار نگران همه شما هستم. احساس می کنم عزیز مصر فکری در سر دارد. پدر فکر میکنید اون نیات بدی را در سر میپروراند؟ اگر این گونه است چرا فرزندانمان را به این سفر میفرستی؟ نمیدانم چه نیتی دارد، اما باید احتیاط کرد. چه احتیاطی پدر؟ عزیز مصر هر چه بخواهد میتواند انجام دهد. از ما هم کاری ساخته نیست. نمیدانم میتوانید اصلا با عزیز مصر مواجه نشوید؟ این ممکن نیست پدر. همه ما 10 برادر را میشناسند، مخصوصا مامورین دروازه. شما که گفتید تبس چندین دروازه دارد، خب از دروازه‌های دیگر وارد شوید. اگر او سوء نیتی داشته باشد قطعا نام و نشان 10 برادر را به دروازه ها خواهد داد. اگر شما 11 تن با یکدیگر نباشید چه؟ او قطعا سفارش خواهد کرد که اگر 10 برادر کنعانی را دیدند او را مطلع کنند. اما من فکر میکنم اگر ما را با هم نبینن نخواهند شناخت. خب با یکدیگر نروید، هر 2 نفر از یک دروازه بروید، گندم‌های خود را بگیرید و بی سر و صدا بازگردید. این گونه اگر سوء قصدی هم باشد خنثی می‌شود. خب این چه کاری ندارد، حتما همین کار را خواهیم کرد. ولی اگر شناختن چه؟ در آن صورت خود را به خداوند بسپارید و تسلیم اراده او شوید. امیدوارم که سلامت بازگردید. مواظب خود باشید. از بنیامین مراقبت کنید. ما دیگر تحمل رنج نداریم. احتیاط کنید فرزندانم. نگران نباشید مادر. ماجرای یوسف دیگر تکرار نخواهد شد. نگران نباشید پدر. به خواست و اراده خداوند اتفاقی نمی‌افتد. مواظب خودت باش پسرم. بعد از یوسف دوری تو دیگر برایم ممکن نیست. شما مرا به خدا سپردید، پس جای هیچ نگرانی نیست. مراقب خودت باش پسرم. چشم خاله جان، حتما. به من مادر بگو بنیامین. تو از فرزندانم برای من عزیزتری. چشم مادر جان.
من همیشه شما را مادر خود تصور کردم. چشم به دنیا که باز کردم جز شما مادری نداشتم. یقین بدانید بیش از یهودا و لاوی شما را دوست دارم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. خدا نگهدار. امیدوارم که زود باز گردید. خسته نباشی نگهبان. سپاسگزارم جناب صدراعظم. آن 10 برادر کنعانی را به خاطر داری؟ آری عالی جناب، همانان که قبلا به حضور شما شرفیاب شدند. به محض اینکه آنها را دیدی نزد من بیاور. بگو عزیز مصر با شما کار واجب دارد. اطاعت عالی جناب. قبلا جناب مالک این فرمان را به بنده ابلاغ کردند. قبلا فرمان جناب صدراعظم اعلام شده است. مطمئن باشید آنها را به حضور خواهیم آورد. حرکت کنید. توجه بیش از حد عزیز مصر به کنعانیان، مخصوصا آن 10 برادر، عجیب نیست؟ آری، عجیبتر این که آنها را در قصر خود میهمان کرد. به اهالی هیچ یک از کشورها اینقدر توجه ندارد. باید مطلب مهمی باشد. پدر، چرا با تجربه تلخ یوسف بنیامین را با برادرانم فرستادی؟ چاره ای نبود دخترم. برادرانش بدون بنیامین به مصر نمی رفتند. یعنی شما اصلا نگران بنیامین نیستی؟ علت دارد. قحطی مردم کنعان را تهدید می کند. نمی توانم بی تفاوت باشم. در ثانی قبلا یوسف را به برادرانش سپرده بودم، به لاوی. اما این بار بنیامین را به خداوند سپردم. بیا این طرف عزیز دردانه پدر. ممکن است از اسب لگد بخوری آن وقت پدرم را از چشم ما ببیند. کنار بروید، راه نبود. راستی تو و برادرت چه کردید که پدر این همه شما رو دوست دارد؟ پدر که جای خود دارد. از عزیز مصر بپرسید که چرا ندیده شیفته من شده.